آدر بابا یک دو تمایی آقا جان ده آقا کیه؟ حالا دیگه ما رشت فرنگ رشت نیم کیلو 40 تومن نیم کیلو 40 تومن نیم کیلو 40 تومن آخری رو اینو سه تا کنه از دفعه بعد هر موقع داری میگیری یه جمشید هم حساب بکن باشه گردو زیتون پروردی الان عجب ناتونیه دهنم رو گفتم خیلی خوشمزه چوب تازه خیلی عالی اینه که تو تولد رو نیم 50 نیم 50 میخوام بگم عالی هست عالی خیال گوجه درجه یک درجه یک درجه یک पाए
بفرمایید چه زیتون پرورده‌ایه به به اون در دوازده 15 تا اون رو سر الان شما جواب من دارم علمی دونه خود فرستم مشکل خیلی بود دوست خیلی بود برام جنگی یالوتور می‌بینی ولی بودم دیروز دیدار چه می‌بینی دیدار According to your net, come back. Okay. After that, this John Orman, hello, ama İsmail'in 10 lira. Doktorum size bir taksim var. در بیرون بمونه خراب نمیشه. رسیدی خوردش کن بذار فریزر. نصف بخور نصف بذار. اگه تا یک ماه خوردی که هیچ. اگه نخوردی بذار تو فریزر. تا یک ماه تمام بدی. ایده تیکه بخور ایده تیکه بونه. چه اصلا؟ 280 آره نمیشه. آقا شما چی هم بدی؟ نه خیلی همه افتخار بدی؟ آره بخوری تموم بشه برو
ویروسه بقول جانم چی بودی تو بودی زمین دوباره آرام سر
بده.